گیتار رو بذار کنار، چای بخور. باشه. ممنون. وایسا. چند لحظه بشین لطفاً. بله. تو از یوسف خوشت میاد؟ ببین نادیا، به هم دروغ نگو. من موبایل تو چک کردم. توی تماسای دریافتی فقط شماره من و اونه. فقط موندم اون روز کجا رفته بودی که دیر اومدی. من دوتاتون خیلی خوب میشناسم. دروغم که بگید بازم نمیتونید گولم بزنید. رفته بودم خونه زلیخا، پیام یوسف رو بهش رسوندم. به یوسف که چیزی نگفتی؟ مثلا بخوای بهش بگی دوست دارم و هرگز. هیچ وقتم نگو. مطمئن باش اون به جز زلیخا عاشق کسی نمیشه. شاید برای همین اسمش یوسفه. خودم میدونم، فقط ازش خوشم میاد. همین. من برم. آره برو. الو. سلام، من زلیخام. میدونم. چطوری؟ اصلا خوب نیستم. قرار شد پس فردا روز عقدم باشه. اون کجاست؟ برگشت خونشون. میتونه راه بره؟ آره، اما به سختی راه میره. پس بهش بگو فردا شب حتما بیاد دیدنم، مثل دفعه قبل که از رو دیوار پرید. فعلا خداحافظ. تو از یوسف خوشت میاد؟ ببین نادیا، به هم دروغ نگو. من موبایل تو چک کردم. توی تماسای دریافتی فقط شماره من و اونه. به یوسف که چیزی نگفتی؟ مثلا بخوای بهش بگی دوست دارم و هرگز. هیچ وقتم نگو. اون به جز زلیخا عاشق کسی نمیشه. کمک میخوای رفیق؟ بیا. هنوزم لنگ میزنی؟ آره، فقط یکم درد دارم، نمیتونم درست راه برم. باشه، حالا دستتو بده با من راه بیا. باشه.
الو. الو، من نادیم. بله بگو. اون امروز نمیتونه از دیوار بیاد. چرا؟ حتی راه هم نمیتونه بره. پس بهش بگو پس فردا من دیگه میرم، چون عقدمه. خب اگه بیاد عقدو کنسل میکنی؟ بهش بگو بیاد کنسلش کنه. اگه عاشقه ثابت کنه که از عشق همه چی برمیاد. ببینم تا هم ازش خوشت میاد. بهش بگو عقدو کنسل کنه. اون وقت منم عاشقش میشم. اما اون حالش خوب نیست زلیخا. اگه من ازدواج کنم حالش چطوری میشه؟ این که عاشقه اگه بشنوه نمیمیره؟ اگرم چیزیش نشد که از طرف من سلام برسون. بهش بگو زلیخا گفت الهی زنده باشی. باید برم. یه لحظه گوش کن. چی کار داری؟ اگه امشب بیاد با این اوضاع مطمئنم خانوادت حتما کتکش میزنن. اینو که خودم بهش گفتم، ولی وقتی که ترسوندمش اون خندید. خودت یادته حتی تو رو هم ترسوندم. بهت گفتم که جلوشو بگیری. اگه دوستم داره حتما کتک میخوره. اون موقع تو هم حرفمو جدی نگرفتی. فکر کردی قضیه سریع حل میشه. الان که نمیتونه بیاد بهش بگو برای مردن یه بهونه پیدا میشه. آقا یوسف، کسی که عاشق تب میکنه اگه تبش بالا بره با کتک پلیس خوب میشه. پس فردا عقدمه، یک شنبه عروسیم. بگو یک شنبه اسمشو عوض کنه، یا دیگه جلوی هیچ زلیخایی شیر نشه بگه که اسم من یوسفه. कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा. این کدوم آهنگته؟ چطور؟ قشنگ نیست؟ خیلی غم انگیزه. مردم این روزا خوششون نمیاد. که چی؟ کی اهمیت میده؟ تو نگران نباش، من با شبکه حرف میزنم. چه حرفی میزنی؟ این آهنگو میزنم، بعد ببین چند تا عاشق تو شهره. من شعرش هم نوشتم. آخه یوسف گوش کن دیگه. اگه احساساتی نشدی اسم من یوسف نیست. باشه بزن. دستتو بذار رو قلبت. بزن. दिल ते मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा. तू मेरा ये मेरा ये खुद नू लारे ला बैठा. मेरा रोम रोम खाली है, मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे को